هیو واتساپ، من امیر قنبرپور و شما یا علی. تو بشین. کی بود گفت؟ این که امیر قنبرپور، منم مدین اسفندیار و شما بیانده چالش منم که پشم. بایسید بریم بیان. الان میام یه دقیقه صبر کن. آقا امروز چرا آقا امروز چالشمون اینه. اولا که ما هوا چون خیلی گرم بود سویشرت رو در بردیم. چالش امروز دو پارت است. یه پارت اینه که ما صدا گوش میدیم، باید تقلید صدا کنیم. پارت دوم اینه که ما صداها رو به هم دیگه میگیم و باید صدامون رو در بیاریم. داور این امروزمون هم امیره. اینا همه به کنار این داره رکورد میکنه. آره داور بعدم میفهم. داور امروز امیر مجازات هم داریم. هر کی باخت یه چک میزنه، یعنی هر کی برد یه چک میزنه زیر گوش بازار. بریم تو کار میفهمیم دیگه. آمید حاضری؟ منم که اومدم کلا چک بخورم. نه واقعا حرف میزنم. آمید حاضری؟ آره. خب یکوش امیر رو میذاشیم وسط داور، اگه به نفعمون گرفت یه چک هم میزنیم. شما کارت واسه من بفرستید. چرا؟ اون یه مبلغ من باید. خب بریم آقا. بریم. خوب گوش کن. خوب گوشاتو واکن. این بستگی داره آبش از کجا داره میریزه. من اسمم باید در بیارم بششم. خب وایسا هر 14 ثانیه حالا هر چقدرشو دوست داشتی دیگه. چجوری بوی اصلا شماره کارت بابا بسته دیگه. بعد بیام اینجا درارم. نه اوکی شما هر چه دوست داری در بیار، فقط یه کاری کن که نه حالا تو که داری در میاری فقط یه کاری کن کپی رایت کودکانی صحبت نخورین دیگه. آروم در بیار. چرا کامپیوتر رو حالت هواپیماه؟ تو چرا کابلی؟ الان من بعد بابا برو نیدم. بعد میشینی جفتمون یه چکار من بزنیم. مصاحبه چی امیر رو میزنیم؟ چه کنیم؟ کی با کیو بزنه؟ چه صدایی بود؟ صدا لک لک. الان چی؟ صدا کلاغ بود. چیکار کنیم سریع بریم. خدایی حمید شماره کارت داشت من حقوقم میدم. نه متین برو علی. متین در میاره. اصلا نگرفتم چی شد. نه وایسا نمیشه با دست در بیارم. بزن سرش خانون رو دوست داشتم. چی واسه موتوره. نه وایسا What the fuck are you doing, man? چی؟ از حق نگذاریم. متین خیلی نزدیک‌تر بود اینو. داداش بسی کنم چرا قرار کبود که بزن. خوب گوش. بلی نکردی اصلا. کی بردم متین؟ یوری بزن؟ صدا تومازسی این چه میدن؟ تحلیلش نمیتونم بکنم تو مغزم. یه دونه میخه داره میکشه روی جایی. تو زهرازم داوری تو کن فقط. تو در یه ببینم چوریه؟ بوغلمون چه داره؟ در نیاری یه دونه بزن زیر گوشش. تو بزن دیگه. حالا من چی میگم؟ تو یه چی در بید؟ نه اصلا شبیش بزن. چقدر ناز میزنی همین. لایفت تو پاکه؟ What the بیا اونو بیشترش اصلا نمیشونم. بچه های ما خیلی گوهن. خب حله یه بار آهنگ جی تی ایه نه؟ فکر کنم.
بزن ریشات زیاده میگم چرا گفتی ریشتو نزنم. آها راستی من دیگه انداختم تو کرج دارم میام بالا. این باید رو قیافم نداشت. من خیلی خوشحالم که داورم. بگو نمیتونم در بیارم. نه بگو تو چرا نمیتونم در همه چی رو بیارم. با دست دوست داری بگو انجام نمیتونم بدی؟ در بیارم. بگو نمیتونم در بیارم. نمیتونم. منم نمیتونم در بیارم و چون امیر داوره دو تا میاد طرف من خورد. اینو گوش بده. من نزدیکتر بودم. یه بار دیگه برش کن کنسل. آقا اینو من اصلا نمیذارم براتون، شما خودتون حدس بزنید که چیه، ولی یه دفعه ما گوش بدیم. چه وی پی ان قوی داری. خودزنی بود. برو با این آیه برو امیر رو نگاه نکن. بذار بره قشنگ برو. بذار بره. من میدونم بخواه اینو. نه برو برو نه خوب برو. گوششون جمعیه. بلده اینو. یه دونه چرا بلدی؟ برو کاملش برو. خیلی قشنگ میره بچه اصلا جدا این بازی. نه قشنگ تاش همین آخه. نگاه ببین من نمیدونم اینو یا زیاد گوش داده یا اون ویدیو اول تو شرک قدم میزنی قشنگ در میاره. اینو حتما اینو حتما تو کامنت ها بنویسید آهنگ چیه. اینو اسکیپ میکنم. کلمه منم سانسور کن بگن چیه. تعصباتو میکشم داداش. من مالا یه دونه باشه. ابرفضله خوش محکم‌تر چک. زهر نزن. حیونا رو در میاریم. همین. بزنم یا بخورم؟ آقا من برنده رو اعلام می‌کنم. شما میتونید خودتون بستگی داره صدای تیربار باشه یا هلیکوپتر. تیرباره. چی متین؟ متین. در متین. در مصابی بودیم همین بازن. این صدای آبنما هستن اینجوری پاپ پخش کن. حیونا من داورم. نمیشه ما فقط بخوری تو نگاه کنی که. چی؟ نمیشه اینو بخورم صداش در بیاد. تو چشتون رو بعد گرفته ها. همین از اولش بابا اولش تو منو خوب داشتی پیش میرفتی ریدی. ببین حمید جان، من میخوام که این مسئله براتون توضیح بدم. نه یه دقیقه صبر کن، زود الان وا نده. ببین شما موقعی که مشتی چکی به یکی میزنی یه صدایی میده، صداش که دو تون که بزنی میشه این چیه؟ نداری صدا؟ دیگه بسته دیگه. این پارت یک کار بود بچه‌ها. لایک کنید، ساب کنید. این بنده خدا خیلی کتک خوردن.
اینا که دیدین حتما بریم پارت 2 هم ببینید. زوده الان بابا. اگر حرفی حدیثی سخنی چیزی دارید پایین همین صفحه برام بنویسید، لایک کنید، ساب کنید، کامنت بذارید و این صحبت ها. در آخر از سیاهی تا سفیدی راهی نیست. میبوسمتون فعلا. حقوق ماه بعدمو میزنم واسه